سلام عرض میکنم به همراهان عزیز حساب تویوب. بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه ها رسیدیم به قسمت 12 از فصل 10. ما این قسمت در این بخش از فصل خودمون هستیم و موضوع این جلسه اولین بخش از اولین تمرین حسابداری فروشه. همونطور که بهتون قول داده بودم، خب این فصل هم یه پروژه خیلی کوچیکی داریم که در قالب یه سری رویدادها میایم اسناد حسابداری فروش و انبار و خزانه رو با همدیگه مجدد تمرین میکنیم. قبل از این تمرین که میشه تمرین اول، یه مینی تمرینم براتون آماده کردم. یه مینی تمرینی که در واقع ادامه آخرین سوال جلسه پیشه. یادتون باشه من جلسه پیش اگه پرسش و پاسخ دیده باشین یه سوال مطرح کردم که تفاوت فروش خالص و ناخالص چیه، ولی خب در قالب تمرینم گفتم یه تمرین کوچولو هم براتون آماده کنم این مثال رو هم متوجه بشید. حالا در مثال چی میگه؟ میگه با توجه به اطلاعات زیر جدول فروش خالص شرکت گلدشت را حساب کنید. کدوم جدول یا کدوم اطلاعات؟ این اطلاعات. یه اطلاعاتی به ما داده، فروش ناخالص 7.5 میلیون، برگشت از فروش کالا 700,000، تخفیفات فروش 150,000. فروش ناخالص به ما داده، برگشت فروش و تخفیفات هم به ما داده. به ما گفته فروش خالص رو حساب بکن چقدر میشه. خب همونطوری که جلسه قبلم بهتون توضیح دادم، فروش خالص در واقع میشه نتیجه عدد فروش ناخالص منهای برگشت فروش منهای تخفیفات. یعنی 7.5 میلیون ما منهای 700,000 کنیم منهای 150,000 کنیم، 7.5 میلیون منهای 700,000 منهای 150,000 عدد 6 میلیون و 650 میشه فروش خالص ما. ولی خب اگه بخوایم در قالب یه جدولم نشونش بدیم، یه ذره رسمی تر و شکیل تر و خوشگل تر باشه، اگه مدیر عامل از ما یه گزارشی بخواد در رابطه با فروش خالص و ناخالص، چه مدلی بهش بدیم؟ این جدول رو میتونید بهش ارائه بدین، جدول فروش خالص، که یه همچین ترسیم رو بیاید ایجاد کنین، فروش ناخالص رو بنویسید، بعد اون فروش خالص رو ازش کسر بکنید، برگشت فروش و تخفیفات رو ازش کسر بکنید، در نهایت عدد فروش خالص رو هم ارائه بدید. اینجوری هم خب یه جدولیه که شکل رسمی تری داره، همین که عددهایی مثل فروش ناخالص و برگشت تخفیفات و برگشت فروش و تخفیفات و فروش خالص رو همه رو داره با هم میده. چون حالا مدیر عامل به ما گفته فروش خالص رو به من بده، ولی بهتره اون محاسباتی که انجام شده تا به عدد فروش خالص برسیم هم بهش ارائه بدیم. خب مینی تمرین ما تموم شد، بریم به سراغ تمرین اصلی. یه تمرین براتون آماده کردم، در واقع یه پروژه براتون آماده کردم که شامل یه سری رویدادهای مالیه. الان تو این تصویر 8 تا رویداد مالی می‌بینید، رویدادهایی که مربوط به سال 1403 مؤسسه آرمانه. 8 تا رویداد اینجا، صفحه بعدش هم باز از عدد 9 تا 17 8 تا رویداد دیگه هم اینجاست، تقریبا 8 تا یا 9 تا رویداد دیگه هم اینجاست و یه جورایی یه پروژه است که به نسبت جلسه یعنی فصل گذشته پروژه بزرگتریه و انواع اقسام مدل های رویدادها رو براتون آوردم. حالا چی از ما خواسته؟ این مسئله‌ای که براتون آماده کردم این 5 تا آیتم خواسته. آیتم اول میگه ثبت اسناد حسابداری رویدادهای مالی که تو نرم افزار قرار با هم ثبتشون کنیم. آیتم دوم که جدیده میگه تهیه گزارش دفتر روزنامه. آیتم سوم میگه تهیه گزارش دفتر کل. آیتم چهارم میگه تهیه تراز آزمایشی 2 ستونه و آیتم پنجم محاسبه سود ناخالص به روش میانگین موزون. خب بچه‌ها نسبت به فصل گذشته سعی کردم پروژه کاملتر باشه، برای همین هم رویدادها رو تعدادش رو زیاد کردم، همین که تنوع کارهایی که قرار انجام بدیم بیشتر باشه. دیگه صرفا نمیایم سند حسابداری ثبت کنیم، بعد از ثبت سند باید دفتر روزنامه گزارش بگیریم، دفتر کل گزارش بگیریم، تراز آزمایشی 2 ستونه، محاسبه سود ناخالص و اینجوری پروژه خودمون رو تکمیل میکنیم. اما از کجا باید شروع کنیم؟ از اولین رویداد و ثبت سند حسابداری اولین رویداد که میشه این رویداد. خب مسئله به ما گفته در رویداد شماره 1 تاریخ 1/1/1403 افتتاح حساب بانکی با مبلغ 850,000 ریال و صندوق با مبلغ 550,000 ریال. چه سندی باید ثبت بکنیم؟ یه سندی که فکر می‌کنم همتون دیگه میدونین،
موجودی صندوق ریالی، حالا به تفصیل صندوق دفتر مرکزی، موجودی بانک ریالی، فرزند بانک سامان، میتونه هر بانکی که بخواید باشه. و به کجا میبندیمش اگه افتتاحیه باشه؟ به سرمایه میبندیم. 1,400,000 سرمایه رو هم بستانکار میکنیم. بریم که این رو روی نرم افزار ثبت بکنیم. خب من نرم افزار سپیدا رو از قبل باز کردم، سند حسابداری جدید رو میزنم، تاریخش رو درست میکنم. اینجا هم میگم افتتاح حساب بانک و صندوق، به علاوه رو میزنم. اینجا موجودی بانک ریالی، 2 تا دیگه هم آرتیکل میسازم، موجودی صندوق ریالی و سرمایه. خب چجوری باید ثبتشون کنیم؟ اول تفصیلی های بانک و صندوق هم میزنیم. بانکمون اینجا فرضاً میگیم بانک سامان، چون کلا تو این در واقع دوره مقدماتی من با بانک سامان کار کردم دیگه تغییرش نمیدم. اینم میگیم صندوق دفتر مرکزی، یه مرکزی میسازم و در طرف یعنی روبروی سرمایه هم که میتونیم تفصیلی بذاریم، ولی اینجا الان تفصیلی نداریم. میتونیم تفصیلی بذاریم. تفصیلی سرمایه چی میشه؟ خود اون سهامدار یا سرمایه دار. اگه بخوایم سرمایه رو ریستر کنیم، اون شخصی که سرمایه دار هست رو انتخاب میکنیم. اما اینجا خیلی باهاش کاری نداریم و ازش عبور میکنیم. خب بانکمون 850,000 تا بود، صندوقمون 550,000 تا بود و سرمایه‌مون 1,400,000. به این شکل ثبت صندوقمون رو زدیم. این شهرها هم دیگه نمیخواد پر کنیم. قبلا من پر میکردم یادتون باشه، ولی سپیدا مثلا یه قابلیتی داره وقتی اینجا شهرها مینویسی و اینجا خالی میذاری، میتونی یه جوری این تنظیمات رو انجام بدی که اگه ذخیره کردی این بیاد اینجا هم کپی بشه. یادتون باشه قبلا میزدم، الان دیگه نمیزدم. خب سندو من ثبت کردم، خامش میکنم. بریم به سراغ رویداد بعدی. رویداد دوم میگه خرید 5 عدد لوستر با قیمت هر کدام 20,000 ریال و پرداخت وجه آن از محل بانک به آقای مرادی. 5 تا لوستر خریدیم چون کار این شرکت لوستره دیگه. سندش چجوری ثبت میشه؟ موجودی انبار بدهکار میشه، حسابهای پرداختنیمون با آقای مرادی بستانکار میشه، حسابهای پرداختنیمون با آقای مرادی بدهکار میشه و بانکمون بستانکار میشه. چرا حساب پرداختنی اینجا یه بار بستانکار شد یه بار بدهکار؟ برای اینکه ما ثبتمون با روش تعهدیه و باید اون شخصی که بهش بدهکار شدیم رو یه بار شناسایی کنیم، بعدن از بانکمون کمش بکنیم. دلیلش اینه اگه یه دفعه بیایم بانکمون رو کم بکنیم، اینجا تو اسنادمون نداریم اطلاعاتی که این پوله به چه شخصی پرداخت شده. برای همین باید به روش تعهدی بریم. پس دوباره سپیدا رو باز میکنیم. تاریخش کی بود؟ 5/1/1403 صرف 105. توضیحاتش هم میزنیم. خرید از آقای مرادی و پرداخت بانکی. خب چند تا آرتیکل بود؟ 4 تا آرتیکل باز میکنیم. اولی رو میگیم انبار محصولات. دومی میشه حسابای پرداختنی. امروز نمیدونم چرا خیلی غلط غلوط می نویسم. حسابهای پرداختنی. کلا توی پیدا کردن حساب پرداختنی من همیشه مشکل دارم. خب بذارید ببینم یه تجاری بنویسم، احتمالاً بهتر بتونیم پیداش کنیم. من یه چیزی رو سرچ میکنم که یه ذره سخته. من یه تجاری که مینویسم هم دریافتنی هم پرداختنیه، راحت تر پیدا میشه. از این به بعد دیگه با تجاری پیش میریم. حسابهای پرداختنیمون رو مینویسیم، 2 بارم باید بزنیمشون، 2 تا آرتیکل تکرار شده. تفصیلیش هم آقای مرادی. ببینیم مرادی داریم. بله داریم. و در نهایت هم موجودی بانک ریالی. اینجا هم میگیم بانک سامان. خب حالا عدداشو وارد میکنیم. موجودی انبار 100,000 ریال، بدهکار
حساب پرداختنی بستانکار، حساب پرداختنی بدهکار، بانک، بستانکار. به همین راحتی ثبتمون رو تموم کردیم. خب بریم به سراغ رویداد بعدی. ولی بچه‌ها اینجا چون ما انبارمون رو گردش دادیم و فرضاً روشمون میانگین موزونه، برای اینکه حالا بتونیم به تناسب رویدادها پیش بریم و اسنادمون رو ثبت بکنیم، جدول محاسباتیمون هم کامل بکنیم، یه سرم به اکسلمون بزنیم. اینجا ما یه اول دوره نداشتیم، یه خرید داشتیم. ببینید مثل جلسات گذشته، یعنی فصل گذشته براتون یه جدول آماده کردم که ترسیمی از سیستم دائمی به روش میانگین موزونه. اینجا بهتره که هر سندی رو میریم بیایم اون انعکاس اون سند رو در این ترسیم اکسلی هم وارد بکنیم تا بتونیم محاسباتمون هم پیش بریم. خب اول دوره که صفر، هیچی نداشتیم، اینو خالی میذاریم. یه دونه در تاریخ 51 الان خرید کردیم 5 تا 5 عدد، فیش هم 2000. پس میایم توی 51 اینجا تعداد رو میزنیم 5، فیش هم میزنیم 20000 ریال و در نهایت اینجا ما الان به صورت ریالی و تعدادی یه مانده داریم و فی میانگین انبارمون 20000 تا شد. چرا 20000 تا شد؟ چون کلا یه خرید 20000 تایی داشتیم دیگه، هیچ عدد دیگه‌ای وجود نداره که بره تو میانگین. پس همین 20000 تا این پایین میره، میبینید. حالا ما اگه خرید بعدی رو بزنیم این عدد تغییر میکنه به نسبت حالا وزنی که تعداد این لوستر داره و فی که داره تغییر میکنه. حالا میزنم بهش میرسیم. خب بریم به سراغ پاورپوینت و رویداد شماره 3. رویداد شماره 3 میگه در تاریخ 8/1/1403 پرداخت 90000 ریال پیش پرداخت به خانم حکیمی بابت خرید کالا از محل بانک. پرداخت 90000 ریال پیش پرداخت. سندش چجوری میشه؟ خب پیش پرداخت یه حسابیه که طلب ما رو نشون میده از خانم حکیمی که میایم بدهکارش میکنیم. موجودی بانک ریالی بانک سامانمون رو بستانکار میکنیم. به همین راحتی میریم روی نرم افزار سپیدار، یه سند جدید باز میکنیم، تاریخش 1403/01/08. توضیحاتش هم میگیم پرداخت پیش پرداخت به خانم حکیمی. 2 تا آرتیکل باز میکنیم، یه برش رو میگیم پیش پرداخت خرید کالا، خرید موجودی. حالا اسمش رو زیاد درگیر نشید که چی باشه، میتونه خرید کالا باشه، خرید موجودی کالا باشه، موجودی انبار باشه، هر چیزی باشه. حکیمی رو میزنیم و اینجا بانکمون رو میایم، موجودی بانک ریالی بانک سامان. از سامان پرداخت کردیم دیگه، پیش پرداخت دادیم، پس باید از بانکمون کسب بشه. مبلغش چقدر بود؟ 90000 تا. 90000 تا پیش پرداخت بدهکار میشه و بانک بستانکار میشه. تمام. ذخیره و جدید سندمون خام میشه. میریم به سراغ رویداد بعد. دیگه تو اکسل هم نمیریم چون اصلا رویداد اکسلی که نداشتیم، رویداد مربوط به پیش پرداخت بوده. آرتیکل یعنی سند شماره 4 در 12/1 خرید 20 عدد لوستر با قیمت هر کدام 17000 ریال و پرداخت وجه آن از محل پیش پرداخت و مابقی از صندوق به خانم حکیمی. خب ما تو آرتیکل قبلی 90000 تا به خانم حکیمی پیش پرداخت دادیم. حالا فرضاً خانم حکیمی یه پیش پرداخت از همون گرفته رفته مثلا لوسترا رو خریده یا لوسترا رو ساخته و در نهایت در چند روز بعدش اومدیم 20 عدد لوستر رو خریدیم. هر لوستر هم 17000 ریال با ما حساب کرده. چون بهش قبلا یه پیش پرداخت داده بودیم، اون پیش پرداخت رو باید بیایم تهاتر بکنیم با بدهی که رو خرید جدید برامون ایجاد میشه. پس یه همچین سندی باید ثبت بکنیم. اول از همه کاری نداریم چه اتفاقی افتاده. میایم عدد 20 رو ضرب در 17000 میکنیم. 340000 ریال تو آرتیکل اول ما چی داریم؟ موجودی انبارمون افزایش پیدا کرده و در نهایت اگه موجودی انبار 340000 تا افزایش پیدا کنه، بدهی ما هم افزایش پیدا میکنه. حالا میایم این بدهیه رو میخوایم تسویه بکنیم، پس میایم بستانکارش میکنیم، از 2 محل تسویهش میکنیم. 1 90000 تا پیش پرداختی که قبلا داده بودیم و صندوقی که جدید میخوایم مابقیش رو بهش پرداخت بکنیم. به این شکل این سند رو ثبت میکنیم. خب بریم به سراغ سپیدار. آرتیکلامون 5 تا بود، تاریخمون 1403/01/12. اینجا میگیم خرید
کالا از خانم حکیمی و پرداخت چی شد؟ از خانم حکیمی و پرداخت آن از محل صندوق و پیش پرداخت. حالا میتونید بسته به اون ساختاری که توضیحاتتون تو سازمان داره توضیحات متفاوت تری هم بنویسید. منم یه چیزی سعی کردم بنویسم. اینجا انبار رو میزنیم. بچه‌ها امروز نمیدونم دستم میذاره فلج شده، کلا تایپا رو بد میزنم. خب حساب پرداختنی رو قرار شد که دیگه تجاری سرچ بکنیم، نتیجه بهتری میده. پیش پرداختمونم مینویسیم. بچه‌ها ببینید وقتی من میزنم پیش پرداخت، اینجا یه سری حساب پیش پرداخت میاد. ممکنه شما مثلا یه اشتباهی 2 تا حساب پیش پرداخت ساخته باشید یا قبلا یه حسابدار قبلی ساخته باشه. اولا دقت کنید که این باید یه دونه باشه و فرضاً اگه 2 تا بود، شما اگه 90,000 تا پیش پرداختتون رو با یه حسابی بدهکار کردین، با همون حساب الان باید بیاین بستانکارش کنید. اینو خیلی یادتون باشه. و حساب بعدی هم صندوق ریالی. حالا بریم به سراغ تفصیلی ها. تفصیلی حساب پرداختنی که میشه حکیمی. خب کپیش میکنم تو آرتیکل پایین که دوباره حساب پرداختنی پیست میکنم، تو پیش پرداختم پیستش میکنم. آرتیکل بعدی هم که میشه صندوق، اینم میزنم مرکزی. صندوق مرکزی به دست میاد. خب حالا میریم سراغ مبالغ. انبارمون اول بود 340,000 تا انبار بدهکار میشه. کپیش میکنم. در مقابل ما بدهیمون افزایش پیدا میکنه. حالا بدهیمون رو میخوایم پرداخت کنیم، پس بدهیمون رو بدهکار میکنیم، یعنی حساب پرداختنیمون رو بدهکار میکنیم و در نهایت حساب پیش پرداختمون چقدر بود؟ 90,000 تا رو اینجا میدیم، 250 تا هم از صندوقمون پرداخت میکنیم. این شد سند شماره 4مون. خب تمام. صفرش میکنیم، بریم به سراغ سند بعدی. ولی یه کار دیگه هم باید انجام بدیم. بریم به سراغ اکسلمون. تو اکسلمون باید اینجا خب 20 تا قیمت 17,000 تا خریدیم، میگیم 20 تا خریدیم 17,000 تا و قیمت میانگینمون ببینین شد 17,600. چرا عددی بینه؟ ببینید الان مثلا من اگه 20,000 مگه خرید قبلیمون نبود، به علاوه 17,000 کنم میشه 37,000 تقسیم بر 2 کنم میشه 18,500. چرا پس میانگین ما درآمد 17,600؟ بچه‌ها این میانگین وزنیه، یعنی ما نباید بیایم این دوتا رو جمع کنیم و تقسیم بر 2 کنیم. باید بیایم به نسبت وزنی که دارن تأثیرشون رو بدیم. یعنی 20,000 ضرب در 5 میشه، 20 ضرب در 17 میشه و در نهایت 2 تا عدد ما با هم جمع میکنیم و تقسیم بر 25 میکنیم. میدونید به نسبت وزن، یادتونه قبلا توی دبیرستان یا دانشگاه، شاید یادم نیست دانشگاه رو، ولی معدلامون رو چجوری حساب میکردیم؟ ترم اولمون ضریب 2 داشت یادمه، ترم دوممون ضریب 4 داشت، همچین چیزی. و بعضیا همیشه تو حساب کتاب معدلاشون مشکل داشتن، ولی بعضیا که میدونستن اینا به صورت وزنی محاسبه میشه خیلی راحت این محاسبه رو انجام میدادن. خب بریم به سراغ رویداد بعدی. اشتباهی اومدیم روی نرم افزار. رویداد شماره 5: فروش 6 عدد لوستر با قیمت هر کدام 35,000 ریال به خانم رفیعی و دریافت چک شماره 12345 به سررسید 11/3/1400 و این باید 3 باشه بچه ها. حالا اینجا اشتباهی نمیشه 2 و واگذاری چک به بانک، چون اصلا رویداد ما تو 21/1403 چجوری میتونیم یه چکی بگیریم که سررسیدش برای پارسال اشتباهی 402 نوشته شده. خب سندش چجوری ثبت میشه؟ ما خب فروش کردیم دیگه، یعنی یه طلبی به وجود اومده. اینجا ما میایم فروش کالا رو بستانکار میکنیم، چک های دریافتی نزد صندوق خانم رفیعی رو بدهکار میکنیم. بعد میایم دوباره چک های دریافتنی نزد صندوق رو بستانکار میکنیم، یعنی کم میکنیم. چک های در جریان وصول رو بدهکار میکنیم، یعنی تو 2 تا آرتیکل پایینی چک رو که دریافت کردیم و رفت تو صندوق واگذارش کردیم به بانک. در نهایت خب این 6 تا لوستر تحویل خانم رفیعی شده،
فرضمون حداقل بر اینه که ما تحویلش دادیم، پس باید از موجودی کالامون هم کم کنیم. چقدر کم کنیم؟ اونجا دیگه میانگین موزون میاد به ما اینو میگه. الان من اینو نمیدونم. خب بریم به سراغ پس ثبت سند حسابداری اول تو نرم افزار. تاریخ رو میگیم 1403 01 20. اینجا میگیم فروش 6 عدد لوستر به خانم رفیعی و تصفیه چکی به شماره 1 2 3 4 5. توضیحات رو هر چقدر کامل تر بنویسید بعداً توی گزارشگیری ها بیشتر به دردتون میخوره. چند تا آرتیکل بود؟ 6 تا آرتیکله. 1 2 3 4 5 6. خب اینجا میگیم چکای دریافتنی نزد صندوق که 2 بار تکرار میشه. یکی تو آرتیکل اول، یکی هم تو آرتیکل سوم. اینجا ما فروشمون رو میایم میزنیم. فروش داخلی محصولات. آرتیکل 4مون، خب اینجا یه بار ما چک رو دریافت میکنیم، فروشمون رو افزایش میدیم، بعد چک رو که تو بانک بوده یعنی تو صندوق بوده بستانکار میکنیم، میبریم واگذار میکنیم به بانک. حساب واگذار به بانک چی بود؟ در جریان وصول. و 2 تا آرتیکل بعدی هم که مربوط میشه به انبارمون باید بستانکار بشه، انبار محصولات. و بهای تمام شده کالای فروش رفته رو اینجا باش کار داریم. داخلی. خب تفصیلی همون هم تکمیل کنیم. همش مربوط میشه به خانم رفیعی. پس یه رفیعی سرچ میکنیم و کپیش میکنیم، هم توی چکای دریافتنی، دوباره چکای دریافتنی، یه دونه هم چکای در جریان وصول. حالا میام اعداد رو وارد میکنیم. اعداد بود یه دونه 210، 35 ضرب در 6 میشه 210 دیگه. آره 35 ضرب در 6 میشه 210. دوباره 210. اینجا فروشمونه. بعد میایم چکمون رو از صندوق خارج میکنیم، بدهکارش میکنیم، در جریان وصول رو بستانکار میکنیم. 2 تا آرتیکل بعدی رو نمیدونیم. قبل از اینکه این 2 تا آرتیکل رو بزنم باید بریم به سراغ اکسلمون. تو اکسلمون میگه فروش 6 تا اینجا باید ثبت بشه. پس اینجا ما تعداد رو میزنیم 6 و با چه فی خارج میشه بچه‌ها؟ با فی 17600. 17600 میزنیم. ببینید 105600 میشه عددی که ما باید ثبت بکنیم. بهای تمام شده کالای فروش هفته ما 107600 که اینجا باید بزنیم. ببینید بچه‌ها میانگین با خروج کالا تغییری نکرد. ببینید همون 17600 مونده فی میانگین ما. در ردیف بالا هم 17600 بود، پایین هم 17600، پایینی هم که اصلا دیگه رویداد نداره. کلا با خروج کالا تغییر نمیکنه، با رسید کالا تغییر میکنه، اونم به شرط اینکه رسیده قیمتی متفاوت از میانگین موجود داشته باشه. یعنی ما میانگینمون 17600 باشه دوباره 20 تا 17600 بخریم بازم تغییر نمیکنه، ولی همین که بشه 17400 تغییر میکنه. خب 6 تا 17600 150600 رو باید تو سندمون بزنیم. پس میایم اینجا و موجودی انبارمون رو بستانکار میکنیم. 100 چند بود؟ 105600. آره 105600. اینم 105600. تمام. ذخیره میکنیم سندو. میریم به سراغ رویداد بعدی. رویداد شماره 6. فروش 3 عدد لوستر به آقای هاشمی با قیمت اولیه 36000 ریال که با 10% تخفیف به مبلغ هر کدام 32400 و دریافت وجه هم به صورت حواله بانکی. خب در واقع فروش به آقای هاشمی که تخفیف هم بهش داریم میدیم و این تخفیفه رو میتونیم شناسایی بکنیم رو اسناد و میتونیم شناسایی نکنیم. در واقع 2 مدل سند میشه زد. یه مدل که شناسایی تخفیف داره، یه مدل که عدم شناسایی تخفیف داره. کدومش درسته؟ هر جفتش درسته، ولی من خودم اگه از من بپرسید میگم خب چه کاریه، تخفیفه رو نشون بدید. یه ردیف بیشتر اضافه میکنید ولی بعداً گزارش‌های کامل‌تری میگیرید از سیستم. پس ما میایم شناسایی تخفیف رو هم تو سیستم ثبت میکنیم. فروش 3 عدد لوستر چجوریه؟ 3 تا چه اتفاقی افتاد؟ خب
یه دونه ماشین حساب باز کنیم. 3 تا ضرب در 32,400 97,200 فروش ما بوده که اینجا الان خب اومده. آره دیگه درست ثبت کرده. ما باید بیایم اول اون 36 مبلغ قبل تخفیف رو ضرب در 3 کنیم، میشه 108. فروش ما میشه 108، ولی حساب دریافتنی اون 108 نیست. 97,200 میشه اون تخفیف داره رو ضرب در 3 میکنیم 97,200 و تخفیفات فروش هم جداگونه دوباره میایم بدهکار میکنیم. 3 ردیف فروشمون تکمیل میشه. بعد از این میایم طلبمون رو تو در واقع 2 تا آرتیکل پایین دریافت میکنیم و بعدش هم از موجودی انبارمون کم میکنیم. خب بریم که این رویداد رو در سند حسابداری ثبت بکنیم. تاریخ 1403 فروش تخفیفدار به آقای هاشمی. هی آرتیکلامون داره زیاد میشه. 7 آرتیکل باز میکنیم. اولیش میشه تخفیف فروش، دومیش میشه حسابهای دریافتنی، بعدیش میشه فروش، بعدیش دوباره حساب دریافتنی که میام کپی میکنم، بعدیش میشه موجودی بانک. ببینید من انقدر سری دارم میزنم حفظش نمیکنم بچه‌ها، من یه مانیتور دیگه هم جلومه که از اون دارم سری میزنم. و بعدیش میشه موجودی انبار. ولی خب هرچی بیشتر شما اسناد رو ثبت بکنین دیگه دستتون میاد، اصلا یه دفعه یه رویداد فروش میاد زیر دستتون. هرچند که الان نرم افزارا دارن اتومات این اسناد رو میزنن، ولی در کل تکرار یه موضوع خودش باعث میشه سریع بتونید سندا رو ثبت بکنید. نگران این که یه وقت الان دستتون کنده، یه ذره دارید با آهسته تر کار میکنید نباشین. همش به مهارت شما بستگی داره که به مرور با کسب تجربه اضافه میشه. خب اینجا هم میگیم بهای تمام شده کالای فروش هفته داخلی و تفصیلی ها هم میزنیم. تفصیلی هامون یکی میشه حساب دریافتنی هاشمی که اینجاست، کپیش میکنم تو پایینی هم پیست میکنم. و تفصیلی بانکمون هم چی میشد؟ بانک سامان. خب حالا میگیم اعداد رو وارد میکنیم. ردیف اول میشه تخفیفات فروش که ببینید بذار تخفیفات حساب بکنیم ببینید درسته یا نه. 36,000 ضرب در 3 ضرب در، حالا میتونیم هم ضربش کنیم، ضرب در مثلا 1/10 میشه 10,800. 10,800 بدهکار. و در ردیف پایینم حساب پرداختنیمون 97,200. فروشمون هم 108. چرا فروشمون رو کامل شناسایی کردیم؟ چون از اون ور اومدیم یه تخفیف هم شناسایی کردیم و این تخفیف یه عامل کاهنده بر فروشه. برای همین فروش رو باید کامل بزنیم. اگه فروش رو بزنیم 97,200، اولا اینکه دیگه نمیتونیم تخفیف رو شناسایی کنیم چون سندمون از بالانس خارج میشه. دومی که خب اگه قرار بود اصلا با بالانس هم کاری نداشتیم اینجا میزدیم 97,200، دوباره تخفیف میومد از 97,200 کم شد و عددمون اشتباه میشد. خب حسابای دریافتنیمون 97,200 رو میایم بدهکار میکنیم و بانکمون باید بدهکار بشه. خب بذارید ببینم اینجا یه اشتباهی اتفاق افتاده، چون فروش بوده بانکمون بدهکار میشه یعنی پول وارد بانک شده، ولی اینجا میبینید اشتباهی من براتون جابجا نوشتم. حسابای دریافتنی بدهکار شده، بانکمون بستانکار شده، انگار که خرید کردیم یا یه پول داریم به هاشمی میدیم. پس بیایم اول پاورپوینتمون رو اصلاح کنیم. من پاورپوینت رو میارم اینور. اینجا ما این عدد 97,200 رو میاریم اینور پاکش میکنیم، میاریم اینجا یکم پاک میکنیم و در نهایت یه کپی از این جدول میگیریم چون به این شکل باید بالایی هم اصلاح بشه. این هم اصلاح میکنیم. گفتم دیگه اصلاح کنمش که اصلاح شدهش بمونه. خب حالا میریم سراغ سپیدار و بانکمون 97,200 اینجا حساب دریافتنی بستانکار میشه، بانکمون بدهکار میشه. احتمالاً تا الان تعجب کرده بود این چه سندیه، ولی خب اشتباه از من بود، عذرخواهی میکنم. بریم به سراغ 2 تا آرتیکل آخر.
دو تا آرتیکل آخر موجودی انبار، خب وقتی داریم میفروشیم یعنی بستانکار و بهای تمام شده بدهکار. اما چه عددی؟ خب باید بریم توی میانگین موضوع رو ببینیم. پس یه سر به جدول ترسیمی میانگین موضوع میزنیم. در تاریخ 28/1 چه اتفاقی افتاده؟ 3 تا فروش. خب میانگین اون چقدر بوده؟ 17600. پس همون 17600 رو میزنیم. ببینید فروش یا خروج انبار کلا تأثیری نداره. 52800 رو ما باید در سند حسابداریمون ثبت کنیم. 52800 انبارمون بستانکار میشه، بهای تموم شده بدهکار میشه. تمام. سند شماره 6 مون هم ثبت کردیم. بریم به سراغ سند بعدی. در سند بعدی میگه در تاریخ 3/2 فروش 6 عدد لوستر به آقای صالحی به قیمت هر کدام 34000 تومان و دریافت وجهان به صورت نقدی در صندوق و پرداخت 10000 ریال هزینه ارسال به اسنپ. بچه‌ها یه نکته که متوجه شدم، این واحد پولی تومان و ریاله و خیلی سخت نگیرین، همش فرض کنید که به یه واحده، چون اشتباه میشه دیگه توی طراحی سوالا ممکنه تومان یا ریال به اشتباه نوشته بشه، ولی همش یه واحد ریاله، این تومانه رو ولش کنید. خب در تاریخ 3/2 6 تا لوستر به آقای صالحی میدیم به قیمت هر کدوم 34000 ریال و دریافت وجهان به صورت نقدی در صندوق و پرداخت 10000 ریال هزینه اسنپ. اینجا یه فروشی بوده به آقای صالحی که هزینه اسنپ هم داشته و هزینه اسنپ پای ما بوده. چجوری ثبتش میکنیم؟ خب حسابای دریافتنی آقای صالحی بدهکار میشه، طلب داریم ما ازش، فروشمون انجام میشه، بعد صالحی میاد پولو میده، دوباره حساب دریافتنی میایم بستانکار میکنیم، صندوقمون رو بدهکار میکنیم و یه هزینه ارسال کالا یا دریافت کالا یا هزینه اسنپ میتونیم تعریف بکنیم، هزینه رو بدهکار میکنیم و موجودی صندوق ریالیمون رو بستانکار میکنیم. اینم میشه سند ثبت هزینه که بعدش هم میشه سند انبار که باید توی جدوله بریم و عددش رو به دست بیاریم. پس بریم به سراغ ثبتش در سند حسابداری. یه سند جدید باز میکنم، تاریخش 1403/02/03. اینجا میگیم فروش به آقای صالحی و پرداخت هزینه پیک. چند تا آرتیکل؟ 8 تا آرتیکل. میگم هی یه دونه داره بیشتر میشه، سندمون بزرگتر میشه. خب و این نکتهش اصلا دقت نکرده بودم، ولی هر سندی که رفتیم جلو یه دونه آرتیکل اضافه شده. خب حسابای دریافتنی اینجا میگیم تجاری، بعد یه دونه تو سند اول حساب دریافتنی داریم، یه دونه هم توی آرتیکل سوم داریم که زمانی که میخوایم تصفیه کنیم. اینجا هم که فروشمون رو داریم، فروش داخلی محصولات. بعدم که در آرتیکل شماره 4 صندوقمون رو داریم، در آرتیکل شماره 5 هزینه پیکو داریم. ببینیم چی داریم توی سیستم. هزینه پیکو داریم، همین پیکو میزنیم اوکیه. باز اینو از صندوقمون دادیم، پس صندوقمون رو میایم یک بار دیگه تعریف میکنیم و دو تا حساب آخر مربوط به انبارمونه. انبار موجودی انبار محصولات بستانکار میشه چون فروش انجام دادیم، بهای تمام شده فروش رفته داخلی بدهکار میشه. خب حالا تفصیلی ها رو میایم میزنیم. تفصیلی اول میشه آقای صالحی، تفصیلی سوم هم که باز خود صالحیه، تفصیلی چهارم میشه صندوقمون، تفصیلی آرتیکل شماره 6 هم همون صندوقه. هزینه پیک هم میتونیم به کجا ببندیم بچه ها؟ هزینه پیک رو به مرکز هزینه، مرکز مثلا فروش. در تو هزینه ها حالا من اینو براتون آوردم، ولی در کل یادتون باشه که فصل بعدی فصلیه که تخصصی به هزینه ها میپردازیم. فصل شماره 11 که بعد از این فصله، الان ما تو فصل 10 فصل 11 هزینه ها رو بهتون قراره بگم. خب میایم اعداد رو وارد میکنیم.
حساب دریافتنیمون 204,000 تا بدهکار میشه، فروشمون بستانکار میشه، حساب دریافتنیمون دوباره بستانکار میشه اینجا چون قراره که تسویه کنیم و صندوقمون بدهکار میشه. یه هزینه پیک هم دادیم 10,000 ریال هزینه پیک رو بدهکار میکنیم، دوباره صندوقمون رو بستانکار میکنیم و در نهایت موجودی انبارمون رو باید بریم توی اون چیزا ببینیم، جدول عزیزمون. خب تو این جدوله چی بود آرتیکلش؟ 6 تا لوستر رو هم میفروختیم، درسته؟ خب 6 تا لوستر میشه اینجا، درست میگم؟ نه ببخشید اینجا 3.2 اینجا 6 تا دوباره لوستر میفروشیم، قیمتش همون 17,600، مبلغش هم میشه 105,600. چه جالب، اصلا دقت نکرده بودم در این بین هیچ خریدی نداریم و قیمت میانگین اصلا تغییری نمیکنه. میبینید تا وقتی ورودی به انبار ما ثبت نشده خروجامون همواره به یه قیمت داره انجام میشه. نکته جالبیه که خودم بهش دقت نکرده بودم، یعنی دقت نکرده بودم که همچین چیزی رو براتون طراحی کردم. خب موجودی انبارمون بستانکار میشه 105,600، بهای تمام شده 105,600 بدهکار میشه. تمام، سندمون رو ثبت کردیم، شرح اقلام هم که خواستیم میزنیم، نخواستیم خالی میذاریم و ذخیره میکنیم. بریم به سراغ رویداد بعدی. فکر کنم یه رویداد دیگه برای این جلسه داریم، رویداد شماره 8. دیگه رویداد دیگه این نداریم. آره خب رویداد آخرمون برای این جلسه در تاریخ 4/2/1403 2 عدد لوسترهای فروش رفته به آقای صالحی برگشت خورد و هزینه نقدی به ایشان عودت شد و بابت برگشت کالا نیز مبلغ 5,000 ریال به پیک پرداخت کردید. خب بچه‌ها ما به صالحی 6 تا لوستر فروختیم، 2 تاشو برگشت زد به هر دلیلی و ما اینو پذیرفتیم. اصلا کاری با این که چرا برگشت زده و ما چرا قبولش کردیم نداریم. فرض ما بر اینه که ما قبولش کردیم، 2 تا لوستر رو برگشت بدیم و پولش رو بدیم و هزینه پیک برگشتش هم ما حساب میکنیم، چون حالا حتما مشکلی چیزی داشت یا به هر دلیلی مشتری خوبمونه، هواشو داریم. سندش رو چجوری ثبت میکنیم؟ خب بعد یه برگشت فروش کالا بزنیم، 68,000 ریال بدهکار میشه، حساب پرداختنی یعنی بدهی ما به صالحی افزایش پیدا میکنه. بعد اگه بدهیمون رو بخوایم بدیم دوباره 68,000 ریال بدهی رو کم میکنیم، صندوقمون رو کسر میکنیم، یه هزینه پیک هم جدا میدیم و موجودی انبارمون چه بلایی سرش میاد اونم باید ببینیم. خب بریم به سراغ سپیدار. 8 تا آرتیکل باز میکنیم، تاریخش هم درست میکنیم 1403/02/04. آرتیکل رو 8 تا آرتیکل بود. بله آرتیکل اول میشه برگشت فروش. برگشت فروش اینجا افزایش پیدا کرده یا کاهش؟ خب وقتی یه مشتری به ما پولی رو برگشت میده برگشت فروش داره افزایش پیدا میکنه دیگه. برگشت فروش چه ماهیتی داره؟ ماهیت بدهکار داره، برعکس حساب فروش. حساب فروش ماهیتی بستانکار داره ولی برگشت فروش بدهکار داره. چرا؟ چون خودش یه عامل کاهنده روی فروشه بچه‌ها. خب حساب پرداختنیمون رو انتخاب میکنیم، یه کپی پیست رو ردیف بعدی هم میزنم، اینجا هم صندوقمون رو میزنیم، بعد دیگه صندوق بازم داریم. آره آرتیکل شماره 6 بازم صندوق داریم، آرتیکل شماره 7 انبار داریم، انبارمون، و آرتیکل شماره 8 بهای تمام شده داریم، یه تمام بنویسیم میاد. آرتیکل شماره 5 هم چی داشتیم؟ هزینه داشتیم، هزینه پیک. خب این آقای هاشمی به ما ضرر زد چون هم کالا رو برگشت دادیم هم دوباره هزینه پیک دادیم، ولی بیزینس همینه بچه‌ها. بیزینس یه جاهایی سود داره یه جاهایی زیان داره، ولی نتیجه نهایی کاری که باید داره یه سود باشه. هیچ وقت نباید یه رویداد رو معیار قرار بدید. موجودی صندوق ریالی، صندوق دفتر مرکزی. خب اینجا جلوی صندوقمون باید دفتر مرکزی رو بنویسیم، جلوی این یکی هم صندوق دفتر مرکزی و این یکی هم که هزینه پیکه میگیم همون مرکز هزینه، مرکز هزینه فروش.
اعداد رو وارد میکنیم. 68000 ریال برگشت فروش افزایش پیدا کرده، بدهی ما افزایش پیدا کرده. اینجا بدهیمون رو کاهش میدیم چون میخوایم از صندوق پرداختش کنیم. بعد یه هزینه پیک داریم 5000 تا که یه بار بدهکار میکنیم، دوباره صندوق اونو بستانکار میکنیم و 2 تا ردیف آخر میشه انبار ما. شاید براتون سوال بشه خب اینجا چه اعدادی باید وارد کرد. میریم به سراغ اکسلمون، خیلی ساده است. برگشت فروش 2 عدد یعنی ورود کالا به انبار. خب وارده میشه، پس 2 رو میزنیم، اما با چه نرخی؟ بچه‌ها ببینید برگشت فروش یه رویدادیه که برعکس خرید با خودش نرخی نمیاره. یعنی ما تو خرید خب بس به این که اون فروشنده به ما چه مبلغی لوسترا رو فروخته مبلغش رو میزنیم، ولی برگشت فروش که هیچ مبلغی با خودش نمیاره، پس مجبوره که مبلغش رو از آخرین قیمت میانگین بگیره 17600. حالا برگشت فروش 2 حالته بچه‌ها. ببینید یه حالت بهش میگیم مبنادار، یه حالت بهش میگیم برگشت فروش بدون مبنا. برگشت فروش بدون مبنا اینجوریه که از آخرین میانگین فیشو میگیره. برگشت فروش مبنادار اینجوریه که میره میبینه این فروش مربوط به کدوم فاکتور فروش بوده. خب فاکتور فروش هرچی که بوده چه میانگینی داشته همون میانگینو میذاره. کدوم درست تره؟ ببینید اگه بخوایم از نظر میانگین موضوع بهش فکر بکنیم، درست‌تر اونیه که بره آخرین میانگین رو بگیره. ولی بچه‌ها اینجا اگه ما بخوایم آخرین قیمت میانگین رو بگیریم و کاری نداشته باشیم که این برگشت فروش مربوط به کدوم فاکتوره، ممکنه انبارامون به هم بریزه. اینو من به تعداد خیلی زیادی دیدم رو سیستم و نرم افزار مشتری‌ها که برگشت فروش مبنادار ثبت در واقع از سیستم قیمت میانگین رو نگرفتن، خودشون رفتن یه میانگین زدن و اون انبار ریالیشون به هم خورده. بهتره که برای اینکه انبارتون کلاً به هم نریزه از آخرین نرخ میانگین بذارید سیستم خود نرم افزارتون بگیره. اگه بیاد مبنادار ثبت بکنید اتفاقی که میفته اینه که مبنادار میاد از فاکتور خودش میگیره و این باعث به هم ریختن انبار میشه. اما چجوری باعث به هم ریختن انبار میشه اینو بعداً شاید توی مثال براتون توی ویدیو کوتاه گفتم، چون الان بخوام واردش بشم یه ذره بحث خودمون دور میشیم. ولی در کل اینو یادتون باشه همیشه بذارید اون جدول میانگین موضوع کار خودش رو بکنه، یعنی بره اون آخرین میانگینا رو بگیره و طبق اون کارو انجام بده. این دقیق تره و به نظر من بهتره، حالا خودتون میدونید. خب چجوری شد؟ پس جدولش رو من بستم. قیمت ما شد 35200، از آخرین میانگین گرفتیم 35200، میایم تو سیستم سپیدارمون ثبت میکنیم. انبارمون بدهکار میشه یا بستانکار؟ بعد افزایش پیدا کنه دیگه، کالا بهش برگشت خورده، پس بدهکار میشه. 35200 بدهکار میشه و بهای تمام شده کالای فروش رفته کاهش پیدا میکنه، بستانکار میشه. شرحش هم میگیم برگشت فروش کالا از آقای صالحی. در نهایت ذخیره‌اش میکنیم. بچه‌ها فقط این آقای صالحی بود یا آقای هاشمی بود؟ اینجا نوشته صالحی. آره صالحی بود. خب پس من تو اکسل توی نرم افزار اینجا اشتباهی هاشمی رو زدم، میبینید؟ اینا رو بذارید اصلاح کنیم فردا. نگید رجبی اینا رو متوجه نشد. خب تمام، سندمون هم ثبت کردیم و آخرین سند این جلسه همون به اتمام رسید. بریم به سراغ پاورپوینتمون. بچه‌ها من 8 تا رویداد اول و اگه برگردیم به رویدادها ببینید 2 صفحه‌اش کردم. 8 تا رویداد اول تو یه جلسه و بقیه رویدادها رو در جلسه بعدی ثبت می‌کنیم، چون تایم جلسه طولانی شده دیگه. همین الانش فکر کنم نزدیک 40 چند دقیقه جلسه شده. 40 دقیقه دیگه هم بخوایم ادامه بدیم شما دیگه چنل حساب تیوب رو با هر چی که هست دیلیت می‌کنید و بر نمیگردید. ولی جلسه بعدی که میشه جلسه دوم تمرین ما، قراری که در واقع دارم به هم زدم، قراری که دومین بخش رویدادهامون هم ثبت بکنیم. بچه‌ها ممنونم که تا اینجا همراه من بودید. لطفاً چنل یوتیوبمون هم سابسکرایب کنید. کلا ویدیوهای جدید اول میرن تو کانال یوتیوب،
بعدن توی وبسایت هم نمایش داده میشن، ولی اصلی ترین جای ما یوتیوب هم یه قابلیتی داره که اگه حالا دوست دارید حساب توییب دنبال کنید براتون نوتیفیکیشن میفرسته که امروز مثلا حساب توییبی همچین پستی گذاشت، همچین ویدیویی گذاشت، ازش باخبر میشید. بهتره که دنبال کنید. در جلسه قبلی ما پرسش و پاسخ بخش فروش رو داشتیم. این جلسه اولین بخش از تمرین حسابداری فروش رو رفتیم. جلسه بعدم دومین بخش از تمرین حسابداری فروش رو با هم دیگه خواهیم داشت. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.